دلم میخواد برم وضو بگیرم، از غریب توی وطن بخونم، اونی که بخشنده بی منته، دوست دارم از امام حسن بخونم. بچگیام یادم میاد حاج خانوم نظری میپخت بعد نماز و دعا، رو کاسه های شعله زرد با دارچین فقط میزد یا حسن مجتبی. بچگیام یادم میاد حاج خانوم نظری میپخت بعد نماز و دعا، رو کاسه های شعله زرد با دارچین فقط میزد یا حسن مجتبی. بهش میگفتم خیلی معصوم داریم، تکرار این اسم واسه من عجیبه. با رو سریش اشکاشو پاک میکرد و میگفت مادر امام حسن غریبه. بهش میگفتم خیلی معصوم داریم، تکرار این اسم واسه من عجیبه. با رو سریش اشکاشو پاک میکرد و میگفت مادر امام حسن غریبه. میگفت اگه دیدی زمان تنگه، اگه دلت پر از غم و واهم است، هرچی ازش بخوای نه نمیگه، پسر بزرگ حضرت فاطمه است. میگفت به قدر این آقا کریمه که حتی صحن و گنبدم نداره، سایه بال کفترای بقیع سایه بون قربت اون مزاره. حاج خانوم این حرفا رو میزد و من دلم میرفت صحن و سرای مشهد، کفشداریا، آبخوریا، رواقا، خفم میکرد یه بغض تلخ و ممتد. میگفت هنوز نونواهایی میشناسم به این آقا خیلی ارادت دارم، تموم پختشون تو روز میلاد برکت تو سفره‌های افطارن. میگفت اگه دیدی زمون تنگه، میگفت اگه دیدی زمون تنگه، اگه دلت پر از غم و واهم است، هرچی ازش بخوای نه نمیگه، پسر بزرگ حضرت فاطمه است. من عاشقای مدینه بگم دلم میخواد برم وضو بگیرم، از غریب توی وطن بخونم. دلم میخواد برم وضو بگیرم، از غریب توی وطن بخونم، اونی که بخشنده و بی منته، دوست دارم از امام حسن بخونم. دلم میخواد برم وضو بگیرم، از غریب توی وطن بخونم، اونی که بخشنده بی منته.
دوست دارم از امام حسن بخونم.